سلام سلام، حال شما چطورین؟ با یه مبحث خیلی مهم امروز سر و کار داریم. اتصال مقاومت ها، اینکه اگر مدارمون به شکل سری بسته بشه یا موازی چه تفاوتی داره، چه فرمولایی داریم و چرا رو امروز میخوایم بهتون بگیم. خیلی خوب گوش کنین، حواستون رو خیلی جمع کنین، با من همراه باشین. اول مدار تک حلقه یا سری رو میگیم. گفتیم اگه یه مداری فقط یه حلقه داشته باشه سری یا متوالیه. ببینیم بچه‌ها، در مدار متوالی جریان از یه نقطه، حالا من قراردادیشو میکشم، گفتیم از قطب مثبت خارج میشه، همون جریان ببینیم در تمام طول این مسیر در واقع شارش میکنه. اگر شما آمپرسنج رو هر جایی از این مدار قرار بدین، عددی که به شما نشون میده ثابت و مشخصه و تغییر نمیکنه. یعنی چی بچه ها؟ یعنی در یک مدار متوالی جریان کل یا جریان معادل با جریانی که از مقاومت 1، مقاومت 2، مقاومت 3 عبور میکنه همه با هم برابرن و چی میشه؟ این جریان ثابته. حالا ممکنه که تعداد مقاومتاتون بیشتر باشه، پس شما میتونید ادامه بدید آیه 4 آیه 5 به تعداد مقاومت ها. پس فهمیدیم جریان در مدار متوالی ثابته. یادتونه گفتیم اگر یه نقطه جریان صفر بشه بقیه نقاط هم صفر میشه. لامپی که گفتیم تو اون جشن سوخته بود، بقیه لامپ هم روشن نشد، به این دلیله که آی در کل این مدار ثابت و معینه و تغییر نمیکنه. اما بچه‌ها ولتاژ چطور یا اختلاف پتانسیل چطور؟ ولتاژ کل یا ولتاژ معادل در این حالت از جمع ولتاژهای تک تک مقاومت‌ها به دست میاد. یعنی شما باید برای این یه دونه ولت سنج ببندید، برای این یه ولت سنج دیگه ببندید، ولتاژهای هر کدوم رو دونه دونه پیدا کنید و وقتی با هم دیگه جمعشون کنید میبینی که برابر میشه با ولتاژ کل که مال چی بود؟ باتریمون. این از این. سومی رابطه مربوط به مقاومت کل یا معادله که شما برای مدار متوالی فرمولتون اینه که تک تک مقاومت ها رو اگه با هم جمع کنی چی به دست میاد؟ مقاومت کل، یعنی R1 به علاوه R2 به علاوه R3. حالا اگه تعداد بیشتر بود بیشتر، اگه کمتر بود مثلا فقط 2 تا مقاومت بود R1 به علاوه R2. اولین نکته خیلی مهم اینه که تو مدار متوالی چون مقاومت ها با هم جمع میشن، مقاومت کل از این مقاومت ها بچه ها بزرگتر میشه. این خیلی مهمه. یعنی اگه یه جای خواستیم مقاومت رو زیاد کنیم، بیایم اتصال مدارمون رو به شکل چی ببندیم؟ متوالی یا سری. الان توی این شکلی که شماها میبینین به فرض به من میگه جریان و مقاومت کل رو محاسبه کن. من میگم برای محاسبه مقاومت کل میام به جای هر کدوم از مقاومت ها عددی که داده رو میذارم. R1 رو داده 2 به علاوه R2 رو داده 1، R3 رو داده 5. همه رو که با هم جمع کنیم میشه 8 اوم مقاومت کلم. یعنی من به جای این 3 تا مقاومت میتونم اینا رو بردارم برای که مثلا مدارا رو ساده کنیم، یه مقاومت چند اوهمی بذاریم، 8 اوهمی. بچه‌ها بدونید که همیشه این علامت زیگزاگه توی هر مداری که دیدین اصطلاحاً یعنی علامت قراردادی چیه؟ مقاومته. مقاومت رو ما همیشه با این علامت نمایش میدیم. خب حالا من مقاومت رو پیدا کردم، میخوام جریانش هم پیدا کنم. یادتونه گفتیم بین 3 کمیت ولتاژ، جریان و مقاومت یه فرمول بود به نام قانون اوهم. آفرین به اونایی که حواسشون هست. R مساویه با V به روی I. این فرمول قانون اوهم الان به درد من میخوره. من V کل یعنی V دو سر باتری رو دارم. چقدره بچه ها؟ 10 میذارم. جریان رو ندارم، مقاومت کلم شده چی؟ 8. کافیه یه طرف این وسط این کنم. آیه من میشه 10 به روی 8 یا 5/4. واحدش چیه بچه ها؟ آمپر. یعنی اگر به شما بگه
جریانی که از هر مقاومت عبور میکنه رو پیدا کن. الان جریانی که از مقاومت 1، جریان مقاومت 2 و جریان مقاومت 3 همه با هم برابر هستش با 5/4. چون مدار من مدار متوالی، تمام جریان ها با هم برابرن، همشون مساوی میشن با چی بچه ها؟ 5/4. هر تعداد دیگه ای هم باشه همین اتفاق میفته. خوب فهمیدید مدار متوالی رو؟ یه استراحت کنیم، من میخوام بیام حالا مدار چی رو بهتون بگم؟ مدار موازی. یه آبی، یه چایی، یه نوشیدنی، یه چیزی بخوریم، انرژی بگیریم، چون باید سر حال بریم سر اتصال مقاومت‌های موازی. One mistake is all that it takes to break up the trust that we made. I'm open to changing my ways this time. Oh, why do I fall for it every time? I'd do anything to keep you mine. So just call my name. خب خستگیتون در رفت، حالتون جا اومد، سر حالین. خیلی مهمه که سر حال به ادامه ویدیوی من خوب گوش بدین. اتصال مقاومت ها رو به شکل سری رو گفتیم، الان میخوایم به شکل موازی بگیم. گفتیم تو اتصال موازی اگه یکی از این سیما قطع بشه، فرض کنیم مثلا از این مقاومت 1 سیمش قطع شده، جریانی عبور نمیکنه. نکته مهمش اینه خب باشه، میتونه حتما جریان از بقیه مدار بگذره، یعنی همچنان جریان در این مدار وجود داره. یعنی اگر که شما بیاین اینجا جریان شاخه 1، جریان شاخه 2 و جریان شاخه 3 رو هر کدوم رو اسم گذاری بکنید، یکی از این اگر قطع بشه از بقیه مدار ما جریان عبور میکنه. اتصال گفتیم سیمکشی ساختمان های ما به شکل چیه؟ موازیه. خب حالا میخوایم فرمولا رابطه های این اتصال مقاومت های موازی رو به شما بگیم. اولا دیگه جریان ما بچه‌ها برابر نیست. ببینید جریانی که به نقطه آ میرسه یه بخشیش از مقاومت 1 میگذره، یه مقداریش از مقاومت 2 و بقیهش از مقاومت 3 عبور میکنه. حالا بسته به این که هر چقدر تو هر شاخه مقاومت بیشتر، یادتونه میگفتیم رابطه کمتره، پس یعنی رابطه معکوسه، هرچی مقاومت بیشتر جریانمون میشه کمتر، به این شکل. و اینکه حواستون باشه جریان کلی که به نقطه آ رسید به 3 شاخه آی1 آی2 و آی3 تقسیم میشه و بعد دوباره در نقطه B این 3 تا جریان با هم جمع میشن و جریان کل دوباره میاد وارد چی میشه؟ باتری میشه. اما در مورد ولتاژ ها این اتفاق نمیفته، چون 3 تا مقاومت ما هر 3 به یه نقطه مشخص اتصال دارن. اگه شما بخواید اینجا یه ولت سنج بذارید، مجبورین به 2 نقطه آ و بی اتصالش بدید. پس بچه‌ها در مقاومت های موازی ولتاژ ها همه با هم چیان؟ برابرن. وی کل با هر چند تا ولتاژ دیگه که داریم، هر چند تا مقاومت، همه مساوی هم دیگه هستن. اما نکته مهم و آخرش اینه که مقاومت کل یا معادل رو که میخواید دیگه مثل مقاومت سری با هم جمع نمیشه. شما باید مقاومتاتون رو معکوس بکنید، بعد معکوس ها رو با هم جمع کنید. یعنی چی؟ یعنی عکس مقاومت کل مساوی با عکس مقاومت 1 به علاوه عکس مقاومت 2 به علاوه معکوس مقاومت چی؟ 3. پس اینجا یه نکته بچه‌ها، هرچی بخوایم مقاومت رو کم کنیم، یعنی اگه توی مداری خواستیم مقاومت کلمون کم بشه، باید اتصالمون رو به شکل چی باشه؟ موازی وصل کنیم. چون معکوسشون با هم جمع میشه، حتما آر کل از آر تک تک این مقاومت ها چی میشه؟ کمتر میشه. حالا من بعدا توی ویدیوی کوتاه اثبات این فرمول رو حتما بهتون میگم که این فرمول از کجا اومده.
فعلا میخوایم بیایم مقدار اینا رو محاسبه کنیم ببینیم چجوریه. اگه من بخوام آر کل رو پیدا کنم میگم آر یک منو داده 10 1/10، آر دو رو داده 10 اونم 1/10، آر سه رو مثلا اینجا بهمون داده چقدر بچه 20. اول مخرج مشترک میگیریم. وقتی مخرج مشترک گرفتیم معکوس مقاومتتون به دست میاد که میشه 5/20. سادش میکنی 1/4. یادتون نره اینجا خیلی نکته مهمی هست که حتما این مقاومت رو باید معکوسش کنید. ببینید شما معکوس آر رو در آوردید 1/4، خود آر میشه 4/1 یا همون 4. بعضی وقتا بچه ها اینو یادشون میره، شماها حواستون جمع باشه. حالا که من آ رو پیدا کردم میتونم مثلا بیام سوال رو جور دیگه حل کنم، از قانون اوم ولتاژاش رو پیدا کنم، جریانا رو پیدا کنم و دوباره همون فرمول آر مساوی وی به آی برید و هر چیزی که خواسته تو سوال با توجه به اون پیدا کنین. حالا نمونه سوالم باز براتون تو ویدیوهای بعدی حل میکنم و بهتون یاد میدم. خسته نباشید. آنیه لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه.